سوغات گل‌پایی محصولات محلی نونوی محلی بفرمایید بره سرات شد آب در کوزه و ما تشنه ولی وزاروان بخور ببر کنجد بستن چشم مطالی در نره بخوری سر صورتتون بردار توری در پنجره توری نکنه جانم اون 92 این از من خیلی شب نمون خانم نگاه کن ببین خانم یه دقیقه وایستا تا دیگه داد نداریم منظور اینه؟ آره این یه بار من قسم خوردم من این درستم سه‌شنبه هفته دیگه هم میاد اینا کدومشون
این همه سبد کنیم یه بار بیارید سبدو کی میاری؟ آره بعد شد دیگه چطور چی داری؟ باور کن یه رنده به سرسخت داره واسه ما پیدا نشه. چرا دیگه نمیاد؟ من 3 هفته اینجا 11 می جا دارم 205 بازش یکی رو میزه باز فرق کدوم سالی قرمز چه همون میکس اون قرمز الان قرمز هم داره. الان ببین اینا چه خیلی ارزونه چی شده بود دوباره کار قشنگ تایلندی 200 تومن اونا به درد یعنی من خودم همین الان فهمیدم. آره؟ گفتم محبوب فرشونم بهش گفتم بیا چیزی کنه پیش ببره چون میبردش گرخانه یه دفعه میپرد زیر خودش دایی بر بابر صحیح چیه؟ زمستون هم که مثلا بندانه رو بالا 300 من جایی چقدر داره؟ بقیه‌شو بریم مداد نه یونیک بابا یونیک آلمان نوشته دیگه جانم 55 یه افسانه‌ای دیگه